صورت فرفری و هنریه. اینا رو میتونی شما سوغاتی بدید، کادو بدید، چشم روشنی بدید. برای نمیدونم برای روز مادر. مثلا شما هر چی گل اونو نصف کن. اونو نصف کن. اون مال منه برادر. کراکوف جامبون برگر. کراکوف جامبون برگر. الان بابا میبره. این زمینه شکر. بفرمایید. آب بفرمایید. چای زغالی بفرمایید. بفرمایید. چای زغالی بفرمایید. آب مرکبی بفرمایید. نه خودم دارم پول ندارم فقط انشالله میشه رفتی؟ چیپس قلاش بدون روغن. حالا با دست بر ندهید داداش خودش بهتون بده. بفرمایید آبیبای طبیعی آناناس گره شغال هسته چیپس قلاش بدون روغن. بفرمایید نصف رایگان آبیبای طبیعی
میگن چون نه هوا رفتی میوه‌اش 75 قدریاش 80. آره. سرقای تست کوچیک داشته باشید. بفرمایید عرق نعنایی همین آقا عرق نعنا، گلاب، فیتنس، بها نارنج، خاصی، عرقیجات کاشان. بفرمایید پخت تازه کرمانشاه، نابرنجی، ناخرمایی، کاک تازه بفرمایید، بار تازه پخته بفرمایید. دست رو دادم باشه جان. آقا دست درد نکنه. آقای فرخی بفهم. محتوا داشته باش. محتوا. بیاید واریز کن براش.